به این آمار گوش بدید: 398 تا گل، بالاتر از باتیستوتا و شفچنکو. ثبت 19 تا قهرمانی، بالاتر از زیدان و رونالدینیو. ثبت 124 تا پاس گل، بالاتر از پول اسکولز. این آمار متعلق به کسی نیست جز هاکان شوکور، گلزن‌ترین مهاجم تاریخ فوتبال ترکیه، کسی که باعث شد گالاتاسرای بتونه تنها تیم تاریخ فوتبال ترکیه بشه که یکی از جام‌های یوفا رو به دست بیاره. تو سال 1997 هاکان شوکور نه تنها فقط تو فوتبال ترکیه بلکه تو کل دنیا یه آمار تاریخی رو ثبت کرد و بهترین گلزن کل دنیا شدش. علاوه بر اون با گل‌هاش کمک کرد که فوتبال ترکیه و تیم ملی این کشور یک بار یه مقام مهم رو تو تاریخ جام جهانی به دست بیاره و مقام سومی جام جهانی رو هم کسب بکنه. همه اینا باعث شده که اون از سوی یوفا تو سال 2004 به عنوان بهترین بازیکن تاریخ فوتبال ترکیه لقب بگیره. اما هاکان شوکور حالا حتی اجازه نداره که پاش رو توی خاک ترکیه بذاره. سلام، من حسین باقرشایم، اینجا برنامه خودتون یعنی فوکس هستش. چی شدش که مهمترین و گلزن‌ترین مهاجم تاریخ فوتبال ترکیه تبعید شد و این روزها داره توی نونوایی و البته به عنوان اوبر توی آمریکا کار میکنه؟ امروز میخوایم این رو در برنامه فوکس با هم دیگه بررسی بکنیم. تا پایان برنامه با ما همراه باشید. بهترین گلزن تاریخ ترکیه الان تبعید شده و کیلومترها دورتر از خونه خودش توی کالیفرنیای آمریکا داره زندگی میکنه. اونم چه زندگی، داره توی نونوایی کار میکنه و البته روزهایی که توی نونوایی نیست هم به عنوان اوبر در واقع داره فعالیت خودش رو ادامه میده. همه اموال هاکان شوکور مصادره شده به شکلی که انگار اصلا این فرد توی تاریخ ترکیه وجود نداشته. اونم بهترین گلزن تاریخ ترکیه، همچی بلایی سرش آوردن و میگم اصلا انگار وجود نداشته، هیچ اسمی نمیخوان ازش باقی بمونه. حتی توی یکی از بازی‌های جام جهانی مربوط به سال 2022 قطر، وقتی که حکیم زیاش موفق شد یکی از سریع‌ترین گل‌های تاریخ جام جهانی رو به ثمر برسونه، گزارشگر ترک اومد استناد کرد به گل هاکان شوکور در جام جهانی 2004 و اعلام کرد که اون سریع‌ترین گل تاریخ رقابت‌های جام جهانی بوده. اما چه اتفاقی افتاد؟ بین دو نیمه اومدن گزارشگر رو تغییر دادن، منع کارش کردن، حتی چند روز بعدم اون رو اخراج کردن و این اتفاقا افتاد. یعنی اسم بردن از هاکان شوکور توی تلویزیون ترکی کاملا ممنوعه. توی رسانه‌های دیگه‌شون هم به همین شکل هستش. یعنی اگه نویسنده مجبور بشه توی یک سایت اسمی از هاکان شوکور ببره، باید حتما با این عنوان ازش نام برده بشه: عضو فراری حزب فتو یا همون فتولاه گولن، یکی از مهمترین و پرنفوذترین آدمای ترکیه که در ادامه در موردش صحبت خواهیم کرد. هیچ کشوری اینجوری یکی از مهمترین آدمای تاریخ خودش رو سانسور نمیکنه بجز ترکیه. حالا هاکان شوکور خودش در مورد این سانسور بی سابقه و عجیب و غریب میگه: هیچ چیز برای من در دنیا نمونده بود. من هیچ فرصتی برای بیان نظرات خودم نداشتم. اردوغان همه چیزو از من گرفت. این دیالوگ تلخی بودش که هاکان شوکور در مورد سانسور بی سابقه خودش گفتش. اما اصلا هاکان شوکور از کجا داستانش شروع میشه؟ قبل اینکه بریم سراغ داستانش، یادتون نره که کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله بالا رو هم بزنید. اگه از این ویدیو هم لذت بردید اون رو لایک بکنید، با دوستان خودتون هم به اشتراک بذارید. هاکان وقتی 10 سالش بود عاشق بسکتبال بوده، اما پدرش سمد شوکور مجبورش میکنه که بره سراغ فوتبال، چون عاشق فوتبالیست شدن بوده و در واقع رویاش این بوده که پسرش به یک فوتبالیست موفق تبدیل بشه و برای رسیدن به هدفش هر کاری که بگید رو براش انجام داده بوده. هاکان شوکور پیراهن تیم نوجوانان ساکاریاسپور رو به تن میکنه، تیمی که پدرش زمانی کاپیتان اون بوده. یه بازیکن 16 ساله بوده، منتها انقدر قد و قامتش بلند بوده هر کسی که میدیده فکر می‌کرد یه جوون مثلا 22 ساله است. یعنی انقدر از لحاظ جثه‌ای بزرگ بوده و خب از جثه‌ش هم خیلی خوب استفاده می‌کرده و شم گلزنی بسیار بالایی رو هم داشته. میدونسته که بعد کجا باشه و البته کی هم بعد خط دفاع حریف رو تحت فشار قرار بده. طبیعتاً همچی بازیکنی توجهات بسیار زیادی رو به خودش جلب میکنه. شوکور از ساکاریاسپور به تیم بورساسپور رفت. 2 سال برای این تیم بازی کرد تا اینکه همه نگاه‌ها رو به خودش جلب کرد. در نهایت گالاتاسرای اومد سراغ هاکان شوکور و این بازیکن رو به خدمت گرفت. اونم تو چه فصلی که تانجو چولاک بهترین گلزن گالا رفته بود به تیم رقیب یعنی فنرباغچه. بعد کلی از رسانه و هوادارهای تیم رقیب مسخره می‌کردن تیم گالا رو و میگفتن که رفتید به
به جای بهترین گلزنتون یه بازیکن جوون و بلند قامت رو آوردید که اصلا معلوم نیست چی بشه، اصلا معلوم نیست، مثل لپ شانسی بود دیگه، رفته بودن سراغ این بازیکن ولی خب خیلی بهش اعتقاد داشتن و روش سرمایه گذاری کرده بودن. تا اینکه هاکان توی فصل اول خودش 3 برابر فصل قبل گل میزنه برای تیم گالا، 10 تا پاس گل رو هم ارسال میکنه، هرچند که جدال آقای گلیو در نهایت به تانجو چالاک باخت. اما اتفاقی که افتاد، اسخای میکنم تانجو چولاک، اما اتفاقی که افتاد این بودش که در نهایت گالا موفق شد هم جام حذفی هم لیگ برتر رو به دست بیاره. اونا 20 سال بود که موفق نشده بودن همچین کاری رو انجام بدن، بنابراین آقای گلی تانجو هم بی اثر بود و ثمری برای تیمش نداشت. اما هاکان نقش اول قهرمانی های بزرگ گالا رو ایفا کردش. توی بازی پلی‌آف لیگ قهرمانان اروپا گالا 2 تا گل از منچستر یونایتد عقب میفته، اما بعدش با گلای هاکان و کمک اون کامبک میزنه و به بازی برمیگرده. سر الکس فرگوسن سرمربی افسانه منچستر یونایتد در مورد اون بازی میگه اگه ما با این نتیجه از میلان جلو بودیم بازی رو برنده تموم میکردیم، ولی این تیم گالا تیم بسیار عجیب و خاصی بودش و به این شکل در واقع تمجید میکنه از این تیم ترکیه. گالا بازم بالاتر از فنرباغچه قهرمان لیگ ترکیه میشه و تو اروپا هم توی بازی نزدیک مغلوب بارسلونای کرایوف میشه و در واقع شکست میخوره، در حالی که هاکان شکور حتی توی اون بازی هم موفق شده بود گلزنی بکنه. میرسیم به ترکیه. ترکیه سالها بود توی تورنمنت بزرگ حضور نداشتش تا اینکه در رقابت‌های یورو 1996 شرکت کرد تیم ملی ترکیه و جواز حضور در این رقابت‌ها رو به دست آورد. هاکان توی 7 بازی 8 گل زد تا ترکا وارد رقابت با سایر تیم‌های اروپایی بشن. هاکان به محبوب ترین بازیکن ترکیه تبدیل شده بود و باعث شده بود که هوادارا به اونا لقب‌های در واقع به اون لقب‌های مختلفی رو بدن. لقب اولی که بهش داده بودن کرال بود، به معنی پادشاه که براش انتخاب کرده بودن. خیلی اوقات توی ورزشگاه اون رو با این لقب فریاد می‌زدن و البته بعضی از طرفدارا هم به اون لقب گاو نر تنگه بوسفور رو داده بودن. همه توی ترکیه میخواستن که هاکان شکور هرچه زودتر از کشور خارج بشه و به تیم‌های معتبر اروپایی بره و درخشش خودش رو در اون قامت ادامه بده، اما خودش اصلاً تمایلی به این که کشورش رو ترک بکنه نداشت و میگفت که من میخوام با نامزدم ازدواج بکنم، همینجا زندگیم رو ادامه بدم. در نهایت کل کشور ترکیه بسیج شدن که هاکان شکور هرچه سریعتر ازدواج بکنه و از کشور ترکیه خارج بشه. یه نکته بسیار جالب وجود داره، تو اون زمان اردوغان که شهردار استانبول بود توی عروسی در واقع هاکان شکور حضور داشت و خودش رسما این عروسی رو ثبت کرد، یعنی اون اتفاقاتی که بعد از لحاظ اداری و رسمی میافتاد رو خود اردوغان به عنوان شهردار استانبول ثبت کرد. یه شخصیت مهم و معروف دیگه هم وجود داشت به نام فتح‌الله گولن که اولش راجعش صحبت کردیم اول برنامه. فتح‌الله گولن یه شخصیت بسیار بسیار پرنفوذ و البته معروف هستش توی فوتبال ترکیه که خیلی از فوتبالیست‌ها یه جوری میشه گفت بهش ارادت دارن و رابطه بسیار بسیار خوبی رو با اون دارن. اما هاکان شکور هیچ موقع تصور نمی‌کرد اردوغان و فتح‌الله گولن که یک سمت دیگه بودن، این دو نفر که جزو مهمترین آدمای زندگیش بودن، قراره که زندگی اون رو نابود بکنن. در واقع اختلافی که بین این دوتا وجود داشت قرار بود که یه روزی هاکان شکور رو زندگیش رو نابود بکنه. در نهایت 1 ماه بعد از ازدواجش هاکان شکور به تورینوی ایتالیا میره و یه آمار خیلی خوب رو هم توی پیش‌فصل از خودش ثبت میکنه. توی 7 بازی پیش‌فصل 6 تا گل رو به ثمر میرسونه تا نشون بده که چقدر آماده هستش. اما زندگی خصوصی اون اصلاً خوب پیش نرفت. بعد از 4 ماه که از ازدواجش گذشته بود و فقط 4 بازی یا 5 بازی رو برای تورینو انجام داده بود، در نهایت همسرش ازش جدا شد و یه اتفاق تلخ رو در واقع باش مواجه شد و یه شوک اجرایی بهش وارد شدش. هاکان شکور خودش در مورد این موضوع میگه همسرم هیچ موقع عاشق من نبود و فقط میخواست به آسایش و امکانات برسه. شکور اون فصل رو با گالا ادامه میده، یعنی برگشت به فوتبال ترکیه و بازم رکوردهای عجیب و غریبی و خودش ثبت کرد. 23 تا گل و 6 تا پاس گل توی 13 تا بازی. هاکان توی 54 تا گل نقش مستقیم داشت و این موضوع باعث شد نه تنها توی فوتبال ترکیه بلکه تو کل دنیا به عنوان آقای گل انتخاب بشه و حتی از دید فدراسیون تاریخ و آمار هم به عنوان بهترین گلزن سال انتخاب شد. اما نکته‌ای که وجود داشت، چرا اون نتونست کفش طلا رو به دست بیاره؟ به خاطر قوانین سختگیرانه که
یوفا داشتش برای لیگ هایی که خارج از اون 5 تا لیگ معتبر اروپایی خودش بودن و اون امتیازاتی حالا در نظر میگرفت، در نهایت باعث شد که هاکان شوکور کفش طلا رو به دست نیاره و قافله رو به رونالدوی برزیلی ببازه. در حالی که گفته میشد هاکان شوکور قراره به دپورتیو لاکرونیای اسپانیا بره، در نهایت این ترانسفر عملی نشد و اون توی ترکیه موند و با گالا به کار خودش ادامه داد و روی 47 گل تاثیر مستقیم داشت و همچنان ستاره درخشان این تیم ترکیه‌ای بودش و باعث شد اسلان‌ها برای دومین بار متوالی قهرمان سوپرلیگ ترکیه بشن، بالاتر از تیم فنرباخچه. اما لیپی سعی کردش توی همون مقطع هاکان رو برای یوونتوس به خدمت بگیره. خیلی هم تلاش کرد اما هیئت مدیره یوونتوس قانع نشد و به لیپی گفتش اونا تازه تیری آنری رو به خدمت گرفتن و دلیلی نداره که دست روی یک مهاجم جدید بذارن و همین موضوع باعث شدش که در نهایت هاکان توی گالا بمونه. اون 4 فصل متوالی به همراه تیم گالا به عنوان قهرمانی رسید و اونا با سبقت از فنرباخچه به پر افتخارترین تیم تاریخ سوپرلیگ ترکیه تبدیل شدن و در واقع به تاریخ سازی خودشون ادامه دادن. اما دیگه فقط ترکیه برای اونا جذاب نبود، اونا می‌خواستن توی اروپا هم تاریخ سازی رو انجام بدن. کرال فصل بعد رو با یه اتفاق بسیار بد و تلخ شروع کرد. اون همسر سابق خودش رو توی زلزله از دست داد. اما این موضوع هم باعث نشد که روحیه اون پایین بیاد و با همون روحیه بالایی که داشت رفت و پا به رقابت‌های اروپایی گذاشت تا با گالا بتونه تاریخ سازی رو انجام بده. اونا با اختلاف زیاد توی سوپرلیگ ترکیه صدرنشین بودن، تمام تمرکز خودشون رو برای رقابت‌های اروپایی گذاشته بودن و اتفاقا نمایش‌های بسیار بسیار جذابی هم توی اروپا داشتن. اونا توی لحظات پایانی مقابل تیم میلان در رقابت لیگ قهرمانان اروپا شکست خوردن و در نهایت حذف شدن. بنابراین کار گالا به جام یوفا کشیده شد و اونا موفق شدن رقبا رو یکی پس از دیگری حذف بکنن و به فینال این رقابت‌ها برسن. تو همه بازیان برای تیمش هاکان گلزنی کردش. برسیم به بولونیا که با ضربه سر براشون گلزنی کرد، جلوی دورتموند گلزنی کرد، مقابل مایورکا هم پاس گل داد، هم گل زد. مایورکا که اتو رو هم در ترکیب خودش داد و در نهایت هم موفق شد 2 گل به تیم لیدز یونایتد در نیمه نهایی بزنه تا تیمش رو به فینال این رقابت‌ها برسونه. گالاتاسرای به اولین تیم تاریخ ترکیه تبدیل شد که به رقابت‌های جام یوفا، در واقع به فینال رقابت‌های جام یوفا رسیده بود و یه نماینده بسیار شایسته برای فوتبال ترکیه حساب می شدش. رقیبشون در فینال آرسنال بود. آرسنال تیم آماده‌ای بود. گالا در فینال 0-0 کرد با تیم آرسنال و در ضربات پنالتی هاکان شوکور هم که پنالتی خودش رو گل کرد به همراه تیمش موفق شد عنوان قهرمانی این رقابت‌ها رو به دست بیارن تا یه سگانه تاریخی رو در فوتبال ترکیه ثبت بکنن. اونا علاوه بر قهرمانی در جام یوفا موفق شدن سوپرلیگ ترکیه و جام حذفی رو هم به دست بیارن. قبل اینکه بریم سراغ ادامه داستان جذاب هاکان شوکور، یادتون نره که کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله رو هم بزنید. اگه تا اینجا از دیدن ویدیو لذت بردید همچنان به دیدنش ادامه بدید، اما لایکش بکنید و حتما برای دوستان خودتون هم بفرستید و به اشتراک بذارید. توی یورو 2000 هاکان شوکور موفق شد 2 تا گل به تیم ملی بلژیک بزنه تا تیم ملی ترکیه به همراه ایتالیا برای اولین بار از گروه صعود بکنن توی جام ملت‌های اروپا. اما اونا توی مرحله 1/4 نهایی برابر پرتغال مغلوب شدن و حذف شدن. حالا میرسیم به داستان هاکان شوکور و تیم اینتر. ببینیم که اصلا چی شد. هاکان شوکور سر در آورد از تیم اینتر و البته لیپی. قبل اینکه این ماجرا رو بخوایم تعریف بکنیم یادتون نره که کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله بالا رو هم بزنید. اگه تا اینجا از دیدن این برنامه لذت بردید ادامه برنامه رو هم حتما ببینید، لایکش بکنید، با دوستان خودتون هم به اشتراک بذارید. لیپی زمانی که سرمربی اینتر شد دست گذاشت روی این مهاجم ترک 29 ساله و اعلام کرد تحت هر شرایطی اون رو میخواد. هاکان شوکور هم خودش رو برای این ماجراجویی جذاب آماده کرده و امیدوار بود که از بهترین فصل‌های تاریخ فوتبال خودش رو سپری بکنه. اما مارچلو لیپی فقط بعد از 7 بازی اخراج شد و با وجود مسئولیت رونالدوی برزیلی اینتر مهاجمای بزرگ دیگه‌ای مثل ویری، رابیکین و زامورانا رو داشتش توی ترکیب خودش و این کار رو برای مهاجم ترک بسیار سخت کرد. توی پنجره نقل و انتقالاتی زمستونی مدیرای باشگاه اینتر تصمیم گرفتن 2 تا از این مهاجما رو بفروشن، اما همچنان هاکان شوکور رو نگه داشتن چون معتقد بود مدیر ورزشی اینتر که هاکان شوکور میتونه به بهترین ترانسفر اینتر در این فصل تبدیل بشه و میتونه درخشش خودش
رو ادامه بده و طرفدارا انتظار داشتن که اون بتونه جای رونالدو برزیلی رو بگیره. فصل بعد هکتور سرمربی اینتر شد، اما همچنان هاکان فرصتی برای بازی کردن پیدا نمی‌کرد. هکتور کوپر البته سرمربی اینتر شد، ولی همچنان هاکان شکور نمیتونست خودش رو ثابت بکنه، خودش رو به ترکیب برسونه و اون انتظارایی که هوادارا داشتن رو در واقع برآورده بکنه و همین موضوع هم باعث شدش که به شکل قرضی اونو به پارما بفروشن و در نهایت باعث شدش که اون به همراه پارما تو سال 2002 به یه قهرمانی بسیار مهم و تاریخی دست پیدا بکنه. هاکان آماده یه تاریخ سازی جدید بودش، این دفعه توی عرصه ملی و این دفعه توی رقابت‌های جام جهانی. توی جام جهانی 2002 ترکیه به معنی واقعی کلمه شگفتی ساز شد. اونا بعد از صعود از گروهشون به همراه برزیل، ژاپن میزبان رو توی مرحله 1/8 نهایی شکست دادن. توی مرحله 1/4 نهایی با گل طلایی از سد سنگال گذشتن، اما توی نیمه نهایی با یه گل مغلوب تیم ملی برزیل شدن تا به فینال این رقابت‌ها نرسن. اما توی دیدار رده‌بندی هاکان شکور سریع‌ترین گل تاریخ جام جهانی رو توی ثانیه 10 به کره جنوبی زدش و در نهایت ترکیه 3-2 برنده شد و موفق شد برای اولین بار توی تاریخش به عنوان سومی رقابت‌های جام جهانی دست پیدا کنه. بعد از جام جهانی هاکان شکور با مربی سابق خودش یعنی گرام سونز به بلکبرن انگلیس رفت. هاکان مصدوم بود، مدتی نمیتونه تمرین بکنه، اما زمانی که از مصدومیت برگشت با یه بدشانسی بسیار بد مواجه شد و در نهایت پاش شکست و نمیتونه در واقع ادامه بده تو اون مقطع و برای تیم بلکبرن انگلیس بازی بکنه. همه اینا باعث شدش که این مهاجم 32 ساله دوباره به گالاتاسرای برگرده. هاکان باز هم ستاره گالا شد و موفق شد توی بازی به یاد موندنی 3 تا گل رو به تیم یوونتوس بزنه. آمار کلی اون شد 85 تا گل، 19 تا پاس گل و 3 تا قهرمانی که آمار بسیار درخشانی بود. شکور در سال 2008 بازنشسته شد، اما به جای اینکه به فعالیت مربیگری، فعالیت‌های حوزه فوتبال بخواد بپردازه، وارد دنیای سیاست شد. هاکان وارد حزب AKP شد که با رهبری اردوغان قدرت رو در کشور ترکیه در دست داشت. همه چیز خوب پیش میرفت تا اینکه اردوغان و فتح‌الله گولن با هم دچار اختلافاتی شدن و این اختلافات انقدر بالا گرفت که اتفاقات عجیب و غریبی رو توی کشور ترکیه به همراه داشت. گولن میگفت اردوغان بعد از اینکه در واقع به شکل متوالی توی انتخابات کشور ترکیه به پیروزی رسیده، یه مقدار تصمیمات عجیب و غریبی میگیره و در واقع افراطی شده. همین موضوع باعث شد که اردوغان هم گولن رو به فساد و پرونده سازی‌های عجیب و غریبی که مطرحش کرد متهم بکنه، اونم علیه اعضای دولت خودش. گولن مریدان و پیروان بسیار زیادی توی کشور ترکیه داشت و همونجوری که توی این برنامه بارها گفتیم یه فرد بسیار پرنفوذ در کشور ترکیه محسوب میشد و در واقع نفوذش انکارناپذیر بود. اردوغان مدعی شد که گولن حتی فشار آوردن و تا وزرای دولت و شنود مکالمات بسیار سری اعضای دولت هم پیش برده و همه این اتفاقات باعث شد که گولن به آمریکا بره و اردوغان هم در ادامه مدارسی که متعلق به گولن بود رو همه رو تعطیل کردش. اینجا بود که هاکان شکور هم با اردوغان دچار اختلاف شد. اون که از مریدان همیشگی گولن بود، حزب AKP رو ترک کرد و اعتراضش رو هم به گوش اردوغان رسوند. هاکان هم درست مثل گولن از ترکیه به آمریکا رفت و 1 سال بعد یک کودتا توی کشور ترکیه اتفاق افتاد که اینجا دیگه موضوع بسیار جنجالی میشه. توی 15 جولای سال 2016 بخشی از نیروهای نظامی ترکیه یک کودتا رو شکل دادن و سعی کردن کنترل استانبول و آنکارا رو به دست بگیرن. اونا در واقع فرمانده کل نیروهای مسلح رو گرفته بودن و با توجه به گروگانایی که داشتن سعی کردن با تانک‌ها و هواپیمای جنگی به اماکن نظامی، مجلس و جاهای مهم کشور حمله بکنن، اونجا رو به دست بگیرن و در نهایت بتونن کنترل این 2 تا شهر مهم ترکیه رو به دست خودشون بگیرن و یک کودتای مهم رو شکل بدن. اما بقیه نظامیای ترکیه کنار مردم انقدر مقاومت کردن تا اینکه صبح روز بعد کودتا شکست خورد. تمام عناصر نظامی و غیر نظامی که تو این کودتا دست داشتن دستگیر شدن، یعنی بالغ بر 60,000 نفر در نهایت دستگیر شدن و همه مریدان و پیروان گولن مجرم شناخته شدن و هاکان شکور هم جزو همون مریدای گولن بود که اینجا دیگه به مشکل خورد. 60,000 نفر دستگیر شدن، از معلم گرفته تا پزشک و افراد تحصیل کرده که وجود داشتن، حتی وکیل و قاضی هم تو این موضوع دست داشتن و در نهایت دستگیر شدن.
بعد از این اتفاقات تمام دارایی هاکان شوکور مصادره شد و حساب‌های بانکی اون هم مسدود شدش. این اتفاقا باعث شد که دولت ترکیه حتی از طریق اینترپل پیگیر این موضوع باشه که بتونه هاکان شوکور رو در آمریکا دستگیر بکنه به جرم خیانت به کشور. در نهایت هم یه دادگاه به شکل غیابی توی کشور ترکیه برگزار شد و حکم حبس ابد رو برای هاکان بریدش. پدر هاکان هم چند سال رو توی زندان سپری کرد. به این شکل بود که اسم هاکان شوکور کم کم از فوتبال ترکیه حذف شد. انقدر حذف شد که این موضوع حتی به تلویزیون کشیده شد، به رسانه‌های مختلف کشیده شد و در نهایت باعث شدش که نام بهترین گلزن تاریخ ترکیه و بهترین بازیکن تاریخ ترکیه به طور کلی محو بشه و انگار اصلا هاکان شوکوری وجود نداشته. اونم در حالی که بسیاری از رکوردهای تاریخ فوتبال ترکیه به نام هاکان شوکور هست. ولی حتی الان هم که تلویزیون در واقع گلای مهم رو پخش میکنه، این همه گلی که هاکان شوکور برای گالا و تیم ملی ترکیه زده رو سانسور میکنه و هیچ خبری از اونا نیستش. هاکان شوکور حالا این چند وقته حسابی توی یوتیوب ویدیو منتشر میکنه از خودش و گاهی نظرات جالبی رو حالا بیان میکنه راجع به ترکیه. توی یکی از این ویدیوهای اخیرش یه حرف تلخی رو مطرح کرده بود. گفته یکی از همسایه‌های نونوایی از من پرسید چرا این همه آدم با تو دارن سلفی میگیرن، تو که آدم معروفی نیستی، خوشتیپ هم نیستی. من ایمان دارم که یک روز روزهای روشن برمیگرده و این تاریکی در نهایت به پایان میرسه. این بود داستان سقوط هاکان شوکور در تاریخ فوتبال ترکیه که فراز و نشیب‌های مختلفی رو هم داشتش. امیدوارم از ویدیو امروز لذت برده باشید. یادتون نره کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، زنگوله بالا رو بزنید. اگه از دیدن این ویدیو لذت بردید حتما لایکش بکنید، با دوستان خودتون هم به اشتراک بذارید. نظر شما در مورد هاکان شوکور چیه؟ به نظرتون دولت ترکیه تصمیماتی که در مورد بهترین بازیکن تاریخ فوتبال ترکیه گرفته درست بوده یا نه؟ اصلا هاکان شوکور باید وارد سیاست میشد یا نه؟ حتما نظراتتون رو برای ما کامنت بذارید. امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.